قانون‌های ارتباط، همبستگی، پیوستگی و غیره در خلقت همه چیز را به یکدیگر پیوند داده است. در دل هستی تدبیری نهفته تا همه چیز در اتصال و پیوند با همه چیز باشد و از این پیوند معنا و مفهوم ایجاد شده مبنی بر اینکه هر جزئی با وجود اجزای دیگر معنا پیدا می‌کند و از سمت و سوی حرکت و هویتش قابل تعریف می‌گردد. به این ترتیب عضو جدا و منفک نمی‌تواند در خلقت وجود داشته باشد. خلقت یعنی یک تن واحده با بی نهایت اجزایی که به یکدیگر متصل و جدا نشدنی هستند. یا به عبارتی دیگر، خلقت یعنی اتصال بی نهایت اجزا به یکدیگر. از این میان تعلق هر چیزی از مجموعه های کوچکتر به کلیتی بزرگتر و فراتر برای آن چیز هویتی می‌آفریند که باعث ایجاد ارزش ویژه‌ای برای آن می‌شود. مانند شخصی که متعلق به یک خانواده است. این تعلق برای او هویتی به همراه می‌آورد که شخصی که خانواده‌ای ندارد از آن برخوردار نیست. ارزش از مفاهیم اولیه است که جداگانه مورد بررسی قرار می‌گیرد. انسان تنها موجودی است که معنی و ارزش را می‌فهمد و می‌تواند خالق آنها باشد. به همه چیز معنا ببخشد و ارزش بیافریند یا از ارزش بیاندازد. هویت جایگاه هر چیزی را در هستی تعیین و مورد بررسی و ارزیابی قرار می‌دهد. قابلیت هویت سنجی و هویت بخشی انسان را به موجودی استثنایی تبدیل نموده است، زیرا هویت مخلوقات با ارزش‌گذاری و توان قیاس و ارزش بخشی انسان تعیین می‌شود. به غیر از انسان هیچ موجودی از هویت خود آگاه نیست و نمی‌داند سمت و سوی حرکت و جایگاه او در هستی چیست. یعنی در اصل فقط انسان دارای مجموعه نرم افزارهایی است که او را قادر ساخته تا به دنبال فهم هویت باشد و به همین دلیل بخواهد مسیر زندگی خود را بسازد و آرمانگرا باشد تا بلکه آن آرمانها برایش هویتی متعالی به ارمغان بیاورد و از این طریق معنایی برای زندگی پیدا کند. حتی آنچه را که ادیان به عنوان ارزش‌های الهی معرفی می‌کنند که در حقیقت بنا به اعتقادات دینی خداوند آنها را تعیین کرده، باز هم قدرت تشخیص انسان به آنها ارزش می‌دهد و یا آنها را بی ارزش و خرافات معرفی می‌کند.